بسم الله الرحمن الرحیم. در این ویدیو ما میخوانیم که فرق بین یونین و استراکچر چی می باشد. پس اول میبینیم که بین دیفینیشن های آنها چی فرق می باشد. A structure is collection of variables of different data types. خب structure یک کلکشن و یا یک مجموعه از دیتاهای مختلف و یا هم وریبل های مختلف دیتا تایپ داشته باشند می باشد under a single name، تحت یک اسم که ما برایش یونیت هم گفته بودیم. It allocates memory for each member separately، که آنها هر یک دیتا برای خود جداگانه چی داشته می باشد؟ یک مموری داشته می باشد. Which means that the total memory allocated is the sum of the memory requirement of each number. با این معنی که هر قدر دیتا باشه همه را جمع کرده میریم. مثلا اگر 3 تا انتیجر باشه، پس اگر مموری مثلا 4 بایت بگیرد، پس 4 جمع 4 جمع 4 12. پس 4 جمع 4 جمع 4 12 تا چی داشته می باشیم؟ مموری داشته می باشیم که بعداً ما می توانیم هر یک آنها را اگر کال کنیم دیتای خودش را برای ما می دهد. ولی یونین این قسم نمی باشد. A union is a special data type that allows storing different data types. یک special data type می باشد مانند structure that allows storing different data types که اجازه می دهد استور کند دیتاهای مختلف را استور کرده بتواند. in the same memory location، در کجا؟ همه را در یک لوکیشن. مثلا اگر برای وریبل و یا ممبر استراکچر ما جداگانه خانه داشتیم، هر قدر دیتا هر قدر الیمنت داشته می بودیم همان قدر خانه می بود. ولی در اینجا هر قدر ممبر داشته باشیم فقط یک خانه داریم. It only allocates as much memory as the largest number. ما فقط همان قدر مموری را ریزرو می کنیم و یا هم الوکیت می کنیم که در آن بزرگترین ممبر نیاز داشته می باشد. اگر ما کرکتر داشته باشیم پس برای ما چی کند؟ فقط یک مموری ریزرو کند. ولی اگر ما دو تا داشته می باشیم که یکی کرکتر می باشد یکی انت می باشد، پس در آن صورت انت چند بایت داشته می باشد؟ 4 بایت. پس در این صورت ما برای مقدار انت ما مموری را ریزرو می کنیم. Enabling space saving storage of different data types. و همچنان ما درباره مموری اینجا هم خواندیم و باز هم میخوانیم. Structure use memory equal to the sum of memory required by each number by each member. خب هر ممبر که هر قدر مموری نیاز داره همه آنها را جمع میکنه. مثلا یکی کرکتر داریم 1 بایت میگیره، یکی مثلا انتیجر داریم 4 میگیره، پس هر دو جمع میشود 5 در کل برای چی گرفته میشود؟ برای استراکچر. ولی برای unions use memory equal to the memory required by the largest member. خب برای یونین چی میکند؟ هر آن که یک مموری بالاتر نیاز داشت فقط همان را برای خود همان قدر مموری را ریزرو میکند. This difference in memory allocation makes union more memory efficient when storing different types of data, but it also means that only one member of the union can be accessed at a time. پس به این مطلب که وقتی این کار را یونین اجرا میکند چی میکند؟ فقط همان یک مموری، پس به همان اندازه مموری را ما ریزرو میکنیم. Accessing data، چه قسم ما دیتا را اکسس میکنیم؟ ما وقتی استراکچر را کار میکردیم ما توسط دات اپریتر آن را اکسس میکردیم و همچنان ما الیمنت یونین را
با همچین داتا اپریتر اکسس میکنیم. But using only one member at a time is recommended due to data integrity concerns. ولی در یونین چی است که فقط ما در یک وقت یک دیتا را اکسس کرده میتوانیم. Additionally, structures allow for simultaneous access to all members, while union can hold different values at different times. و غیر از آن ما گفته میتوانیم که در structure ما simultaneous allow for simultaneous access to all members. ما میتوانستیم به هر یک دیتا ما اکسس داشتیم. هر یک دیتا را مثلا ما معرفی میکردیم، آن را دوباره ما میتوانستیم پرینت کنیم، چی بعداً باشه، چی حال باشه و یا چی قبلا ما اکسس کرده میتوانستیم، ولی بعد از این که ما آن را معرفی کرده باشیم. در یونین چی می باشد؟ can hold different values at different times. میتواند در مختلف اوقات مختلف نوع دیتا را در خود جابجا کند، چون یک میموری لوکیشن داره، پس هرچی امکان داره هرچی دیتا در آن استور شده میتواند. This flexibility in a union's data handling introduces the need for careful consideration and implementation when utilizing. خب دیگه چیزی مهم نمی باشد، همین قدر چیزهای مهمش می باشد. پس این بود درس امروزی ما. تا بعد، خدا نگهدار.